دوستان گرامی، خواهران و برادران عزیزم، به شما و به شخصیت‌های سیاسی، نمایندگان محترم، حقوقدانان و مدافعان حقوق بشر که در این کنفرانس حضور یافتید خوش آمد میگم و درود میفرستم. 33 سال قبل در تابستان سال 67 به دنبال فتوای خمینی برای اعدام کلیه مجاهدین سر موزه 30,000 زندانی سیاسی که 90% اونها رو هواداران مجاهدین تشکیل میدادند پیاپی اعدام شدند. موج خونریزی سریعاً به سایر زندانیان هم گسترش یافت. امروز 5 شهریور یادآور روزیه که 33 سال پیش طبق بسیاری اسناد و گزارش‌ها سربدار کردن مبارزان مارکسیست و کرد شامل اعضای حزب دموکرات کردستان ایران و کمله و سازمان خبات کردستان ایران شروع شده. به همه شهیدان آزادی ایران که انبوهی از اونها هنوز هم ناشناخته اند ادای احترام میکنیم. ما امروز شاهد اجتماع فوق‌العاده‌ای هستیم که در تاریخ مبارزات خلق‌ها در دفاع از حقوق بشر و دادخواهی خونهای بناحق ریخته شده بی سابقه است. در گردهمایی امروز 1000 زندانی سیاسی شکنجه شده در رژیم‌های شیخ و شاه از اشرف 3 حضور دارند که نزدیک به 1/4 اونها رو خواهران مجاهد ما تشکیل میدن. همچنان که شمار زیادی از زندانیان سیاسی از بند رسته در کشورهای مختلف با ما همراه هستند. بسیاری از این خواهران و برادران شاهدان مستقیم اعدام‌های بیشمار دهه 60 و قتل عام زندانیان سیاسی در سال 1367 بودند. اونها بازمانده از دل یک سرکوب خونین و فراگیر با 120,000 شهید هستند. رژیم آخوندی با داغ و درفش و شکنجه میخواست هر عضو و هوادار مجاهدین رو منکوب و مغلوب کنه. همه حربه های شیطانی، رذیلانه و ضد بشری را آزمایش کرد. در به اصطلاح واحدهای مسکونی شنیع‌ترین شکنجه ها رو بر زنان مجاهد اعمال کردند و هفته‌ها و ماه‌ها اونها رو در قفس به صورت نشسته حبس کردند تا بلکه بتونن روحیه مقاوم اونها رو در هم بشکنند. و نهایتاً در تابستان سال 67 اونها رو در مقابل یک انتخاب قرار دادند: تسلیم شدن با نفی وفاداری به مجاهدین یا اعدام. اما نسلی که با نام مسعود و سودای آزادی پا در این راه گذاشته، در زندان و زیر شکنجه و در سخت‌ترین شرایط و حتی زمانی که در برابر انتخاب بین تسلیم و اعدام قرار گرفت، بر مواضعش که همانا سرنگونی رژیم و آزادی مردم بود قهرمانانه ایستاد. زندانیان دلیر مجاهد و مبارز اثبات کردند که مقاومتشون ولو با دستهای بسته و در کنج زندانها عین نبرد و کارزار سرنگونی است.
مبارزه‌ای که در اون جلاد در مقابل عزم زندانی به زانو در میاد. برخی از همون زندانیان از بند رسته بعدها در عملیات ارتش آزادی بخش یا در حملات و موشکباران اشرف و لیبرتی توسط رژیم به شهادت رسیدند. از جمله فرمانده زهره قائمی خواهر عزیزم که 5 سال در زندان بود، تا پوران نجفی که خاطرات دوره اسارت 5 ساله رو در کتابی به نام پرواز همزنجیران مدون کرد، و حسین سربازاد که در شمار شاهدان قتل عام بود، و علیرضا طاهرلو که هر کدوم نزدیک به 10 سال در اسارت بودند. جرم اونها پایداری بر ادامه همان آرمان آزادی و تعهدشون به مسعود بود. یاران گرامی، برای سالیان مقاومت ایران در شرایط اختناق مطلق اسناد شکنجه‌های وحشیانه در زندان‌های رژیم رو در اختیار مجامع جهانی قرار داد. زندانیان از بند رسته با پاهای سیاه شده در اثر ضربات کشنده و مستمر کابل بارها و بارها در برابر مجامع بین المللی شهادت دادند. در قتل عام سال 67 هم مقاومت ایران از همون اوایل اطلاعات اعدام‌های دست جمعی رو در اختیار سازمان ملل قرار داد، اما متاسفانه اونها انتخاب کردند که چشم خودشون رو بر این جنایات ببندند. چند ماه قبل 7 گزارشگر سازمان ملل اعلام کردند که بیعملی سازمان ملل در قبال کشتار دست جمعی در سال 67 موجب جریح شدن رژیم ایران و وخیم‌تر شدن وضعیت حقوق بشر در ایران شد. دوستان عزیز، قتل عام سال 67 مصداق بارز نسل کشی است. فتوای خمینی به صراحت میگوید همه مجاهدین سر موضع را اعدام کنید. قبل از اون در سال 59 حاکم ضد شرع خمینی در شهر بم در حکم خود نوشت مجاهدین به فرمان خمینی هیچ گونه احترام مالی ندارند، بلکه جانی هم ندارند. آخوند رئیسی رئیس جمهور کنونی رژیم هم در دی ماه سال 88 گفت همه مجاهدین محارب و محکوم به اعدام هستند. آخوند جنتی رئیس شورای نگهبان رژیم به صراحت گفت مجاهدین باید ریشه کن شوند تا ریشه های نظام برپا شود. و باز آخوند پور محمدی عضو هیئت مرگ 2 سال پیش در مرداد 98 گفت ما هنوز با مجاهدین تصفیه حساب نکرده ایم. وقت تصفیه حساب است. امروز هم منافقین خائن‌ترین دشمنان هستند و باید جواب بدهند. باید پای میز محاکمه بیایند و به حساب تک تک آنها باید برسیم. بنابراین هدف رژیم بسا فراتر از اعدام چندین هزار نفر، نابودی یک نسل، نابودی یک تفکر و نابودی زنان و مردانی که ارتجاع آخوندی تحت نام اسلام رو نفی کرده و برای آزادی و کرامت انسانی به پا خواستند. زنان و مردانی البته معتقد به اسلام، اما پایبند
به جدایی دین و دولت که با اعتقاد به آزادی و برابری همه احاد مردم با هر ملیت و مرام و مذهب همه چیز خودشون رو فدا می کنند. بله، این سیما و عملکرد آزمایش شده مجاهدین در 56 سال گذشته است. دوستان، مقاومت مجاهدان سرموضع و شجاعت شگفت‌انگیز اونها در مقابل جلادان کمیسیون‌های مرگ داستان‌های ناگفته بسیاری دارد. از این نظر اجتماع 1000 زندانی مجاهد سرمایه بی‌نظیر جنبش دادخواهی و جنبش مقاومت برای سرنگونی این رژیم است. این واقعیت که چنین گروه بزرگ و ارزشمندی از شاهدان جنایت‌های رژیم تونستن در قلب یک جنبش انقلابی گرد هم بیان، از واقعیت اجتماعی عظیمی حکایت میکنه. اونها در 33 سال گذشته با حضور رزمنده و مؤثر و فعال خود در مبارزه علیه رژیم ولایت فقیه پیشبرد جنبش دادخواهی رو استمرار دادند. این اجتماع فوق‌العاده نوک هرم بزرگی در جامعه ایرانه که صدها هزار زندانی و شکنجه شده و خانواده‌های 120,000 شهید راه آزادی اون رو تشکیل میدن. این 1000 زندانی با همرزمانشون در همین اشرف 3 جمعاً بیش از 100,000 سال سابقه حرفه‌ای مبارزاتی و تشکیلاتی دارن و قلب تپنده مقاومت سازمان یافته سراسری مردم ایران رو تشکیل میدن که از یک طرف مهمترین عامل بی‌ثباتی رژیم در این دهه‌ها بوده و از طرف دیگه تضمین سرنگونی و آینده ایران آزاد و دموکراتیک است. این گروه سیاسی و اجتماعی بزرگ همواره گوشزد میکنه که میان جامعه ایران و رژیم حاکم دریایی از خون قرار داره و مهمترین عامل از بین بردن مشروعیت این رژیمه. حالا میتوان صورت مسئله و جبهه‌بندی سیاسی امروز ایران و طرفین اون رو که دریای خون اونها رو جدا و مرزبندی میکنه به چشم دید. به قول مسعود از 30 خرداد سال 1360 2 قطب بیشتر وجود ندارد: جبهه خلق و مقاومت آزادی در برابر جبهه ارتجاع و دیکتاتوری و رژیم قتل عام با جلاد 67 در مقام رئیس جمهور این رژیم. این علامت اعلام جنگ آشکار و مضاعف با خلق و مجاهدین خلق در کانون ارتش بزرگ آزادی مردم ایران است. دوستان گرامی، جنبش دادخواهی با صف بی انتهای رزمندگان و شهیدانش یک پدیده خلق الساعه نیست. در شهریور سال 67 رهبر مقاومت به دبیرکل ملل متحد نوشت: بر طبق اطلاعات موثق خمینی چند هفته پیش طی حکمی به خط خودش دستور اعدام زندانیان سیاسی مجاهد خلق را صادر کرده است. این جنبش پرتوان در 3 دهه اخیر با هزاران افشاگری، انتشار کتاب‌ها و جزوات متعدد، برگزاری هزاران تظاهرات
گردهمایی، نمایشگاه، تحسن، تحقیق و پژوهش حقوقی، همچنین برگزاری دادگاه‌های مردمی برای شهادت شاهدان قتل عام‌ها به پیش رفته. گردهمایی‌ها و تظاهرات ایرانیان آزاده و یاران شورشگر در این ایام مقابل دادگاه استکهلم پرتو با شکوه دیگری از جنبش دادخواهی است. با چنین اراده رزمنده‌ای جام زهر حقوق بشر در انتظار خامنه‌ای است و هیچ راه برون رفتی از آن ندارد. به یکایک شما خواهران و برادران حاضر در این اجتماع و به همه هواداران مجاهدین، یاران و زحمتکشان جنبش دادخواهی در داخل و خارج ایران درود، درود، درود. خواهران و برادران گرامی، دادخواهی برای ما مترادف پایداری و ایستادن بر سر موضع و مقاومت تمام عیار برای سرنگونی و آزادی است. دقیقاً به همین دلیل انکار قتل عام یا مینیمیزه کردن آمار شهیدان و هویت زدایی از اونها خواست رژیم و در خدمت رژیم و بالمعال برای بقای همین رژیم است. پنهان کردن نامها و تخریب مزارهای شهیدان هم به همین منظور است. خمینی در نامه‌اش به منتظری عتاب و خطاب می‌کرد که تعداد اعدام شدگان رو منافقین از دهان و قلم شما به آلاف و الوف رساندند. وقتی از هویت زدایی قتل عام شدگان صحبت می‌کنیم به هیچ وجه یک دعوای گروهی و حزبی در میان نیست. اصل موضوع این است که هویت زدایی از مجاهدان قتل عام شده مهمترین گام برای به محاق بردن و استحاله ارتجاعی همان موضع و مرزبندی است که این شهیدان به خاطر وفاداری به اون سربدار شدند. راستی چه کسی نمی‌داند که موضع استوار اونها مرگ بر خمینی، زنده باد آزادی و درود بر مسعود بود. همون راه و مسیری که امروز هم مجاهدان سر موضع بر اون پا می فشارند. چگونه می توان هم خواهان انهدام مجاهدین و در هم شکستن مواضع و ارزش‌ها و مرزهای سرخ اونها و از میان برداشتن رهبر مقاومت بود و هم خود رو دادخواه و دلسوز شهیدان خواند؟ این یاوه و ترفند اطلاعات آخوندها و پاسداران اونهاست تا جنبش دادخواهی را مخدوش و منحرف یا تحریف و بی اثر کنند. بیش از 100 زندانی سیاسی زمان شاه که از بالاترین سرمایه‌های مبارزاتی ملت ایران هستند، با 1500 زندانی از بند رسته در زمان شیخ، این قبیل ترفندهای ساواکی و اطلاعاتی رو آزموده و فاش کرده اند و دیگر کسی گول نمیخورد. به خصوص که مردم ما همچنان
داغدار شهادت دست کم 1500 جوان دلیرند که در قیام آبان 98 توسط پاسداران و اطلاعاتی‌های رژیم به شهادت رسیدند. به خصوص که جامعه ما از پرپر شدن جانهای بر اثر کرونا به شدت خشمگین و جریحه دار است. نقش جنایتکارانه خامنه‌ای در مخالفت با خرید واکسن بر کسی پوشیده نیست. از طرف دیگه همه میدونن که این مقاومت ایران بود که از آغاز اعلام کرد که استراتژی رژیم کلان تلفات و سپر انسانی برای حفظ رژیم از خطر قیام و سرنگونی است. مانند استراتژی کلان تلفات در جنگ ضد میهنی و مانند قتل عام زندانیان سیاسی برای حفظ رژیم زهرخورده. یاران مقاومت و رادمردان و شیرزنانی که به مقاومت به هر قیمت و به مؤسسان پنجم ارتش آزادی حاضر گفتید. آیا یادتون میاد که وقتی که شاه در حال شکنجه و کشتار زندانیان در پشت دیوارهای بلند زندانها یا تپه‌های وین بود، گمان نمی کرد که طوفان قیام‌هایی در راه است که با شعار آزادی زندانی سیاسی بساط حکومتش را برخواهد چید. خمینی و خامنه‌ای و همدستان اونها هم که به وسیله جلادانی مثل رئیسی زندانیان رو هزار به دار می‌کشیدند، گمان نمی‌کردند که روزی یک جنبش نیرومند دادخواهی از 67 تا آبان 98 در برابر رژیم ولایت فقیه برمیخیزد. در همین جا به همه شخصیت‌ها و مدافعان حقوق بشر در سطح بین‌المللی که به دفاع از قتل عام شدگان برخاستند، به خصوص به برادرم طاهر بومدرا، مدیر حقوق بشر ملل متحد در عراق و مدیر کنونی بنیاد عدالت برای قربانیان قتل عام سال 67 و همچنین حقوقدانان برجسته که در این گرد همایی حضور دارند درود می‌فرستم. تلاش‌ها و ابتکارات این انسان‌های بالا خدمت ارزنده‌ای به بشریت و آینده اونه. درود بر همه شما. امروز یک اجماع ارزشمند بین المللی خواهان آن است که کمیسر عالی و شورای حقوق بشر ملل متحد یک هیئت بین المللی برای بررسی و تحقیق در مورد قتل عام سال 67 تشکیل بدن. این خواست گزارشگر ویژه سازمان ملل در مورد وضعیت حقوق بشر در ایران، عفو بین الملل و بیش از 150 شخصیت برجسته مدافع حقوق بشر است. بار دیگر از دولت‌های آمریکا و اروپا می‌خواهم قتل عام سال 67 در ایران را نسل کشی و جنایت علیه بشریت بشناسند. آنها نباید رئیسی را بپذیرند. او باید مورد حسابرسی و محاکمه قرار بگیرد. همچنین بار دیگر از دبیرکل ملل متحد، کمیسر عالی و شورای حقوق بشر و گزارشگران ملل متحد و سازمان‌های بین المللی مدافع حقوق بشر می‌خواهم به فوریت برای بازدید از زندان‌های رژیم ایران و ملاقات با زندانیان، به ویژه زندانیان سیاسی، اقدام کنند. پرونده نقض حقوق بشر در ایران، به خصوص پرونده رفتار رژیم در زندان‌ها، باید به شورای امنیت ملل متحد ارجاع شود.
هموطنان و دوستان عزیز، 5 روز دیگه 10 شهریور 8مین سالگرد قتل عام اشرف است که در اون نیروی تروریستی قدس به سردمداری قاسم سلیمانی به اعدام جمعی 52 مجاهد خلق دست زد و 7 تن رو هم به گروگان گرفت که هنوز از سرنوشت اونها خبری نمیدهد. مجاهدین در اشرف و لیبرتی به شهادت رسیدند، اما بذر 1000 اشرف و کانونهای شورشی را در سراسر ایران افشاندند. آنها مشعل‌های آزادی مردم و میهن ما هستند. آفتاب تابان آزادی ایران از پس ابرهای تیره و تار بیرون می آید. این تعهد بزرگ مقاومت ایران است که قطره قطره این خونهای پاک را به نیروی آزادی ایران مبدل کند و آرمان آنها را به پیروزی برساند و چنین خواهد شد. سلام بر شهیدان، سلام بر آزادی، درود بر همه شما.